بارها از خود پرسیدم اگر شوق و سودای سرافرازی پایدار ایران و ایرانی در سر نمی داشتم، آیا هرگز قادر بودم که چنین گستاخانه بر پشت اسب نقد و انتقاد از خود و هممیهنان خود بنشینم و با منتهای جسارت و بدون هیچ گونه رعایت و تعارف و تملق این چنین بتازم و مرور و بررسی دوباره‌ای از برخی خودشیفتگی‌ها و خودستایی‌های بازدارنده معمول بر ملتم بپردازم؟ ملتی که در طول تاریخ در طلب دموکراسی و حکومت قانون در تمام ادوار بهای سنگینی برای کسب آزادی و دموکراسی پرداخت نموده است. مردمی که یاری و یا عدم یاریشان به قهرمانان ملی ما باعث پیروزی و یا شکست حرکت‌های رهایی بخش گردیده است. مردمی که زمانی بابک را تنها و ناکام گذاشتند و زمانی دیگر مشروطیت را پایه‌گذار و باعث گردیدند. بررسی و نقد شعرگونه‌ای که انجام می‌شود از یک طرف پیام‌آور آن است که ملتی که از اصل می‌افتد هرگز از اصل نمی‌افتد. اصلی که قهرمانان و نامدارانش کوروش‌ها، بابک‌ها، ستارخانها و بیشمار سربداران تاریخ معاصر ما هستند. ملتی که شاخصانی همچون فردوسی، حافظ، سعدی، خیام، رودکی، ابن سینا، خواجه نظام الملک و امیر کبیرها هستند. و از طرف دیگر انواع تحقیرها و سرکوب توسط تازیان، مغلها، افغانها و از همه مهمتر و بالاتر فراز از مسئولیت‌ها و تحت تأثیر استعمارهای کهنه و نو و در نهایت خودشیفتگی‌ها ما را به سقوطی دهشتناک از بیکران‌ها به جمکران‌ها ناگزیر نموده است. هرچند نقد ما کوتاه که به این مختصر نمی گنجد که گفتنی فراوان است و شنیدنی بسیار، اما برای ملتی است که خود پرده بر گنج خود شده است و به عبارتی آنچه خود داشت ز بیگانه تمنا می کرد. و یا به قول مولانا، روبند گشایید ز سر پرده اسرار، تا خیش بدانید که سلطان نگدایید. به یاد آری فرزندان ما را، همانا شیرهای جان ما را، به جرم راه و رسم دادخواهی، به پرچمداری آزاد خواهی، هزاران سینه شد هر شب نشانه و هر شب باز اعدام شبانه. سر هر فرزند و کوی و خیابان، نمایشگاه اعدام جوانان، نمایش نامی رقص پر و بال به روی دار و روی جر اسفان. صفن در صف امیران و وزیران، به سوی جوخه های تیرباران، ز شاهی از مجاهد تا فدایی، ز ارتش از زمینی و هوایی. آب بر را مجانی میکنیم، اتوبوس را مجانی میکنیم، شما را به مقام انسانیت میرسانیم، مبارزه با فساد میکنیم. بهای آب و برقش پیشکش باد، هزاران بار بر ما سرزنش باد. فشنگ کشتن ما و شما را، بهای
تیر فرزندان ما را به جای پول نفت از ما ستاندن و ما آسان بران گردن نهادن و از این صحنه ها بسیار دیدن و راه دیگری بر خود گزیدن. و باز این قصه پرقصه ماست، یکی باز از هزاران قصه ماست. سرگاهی، پگاهی، صبحگاهی، پس از پایان یک شام سیاهی، به در میکوفت قول ریشداری، بسیجی بود و شاید پاسدار. چنان میکوفت بر در تا کند باز، به دست مادری آن در چو شد باز. نبا خجلت ولی سر بر زمین گفت، به آن بیچاره مادر این چنین گفت: من از دیشب که داماد تو هستم، نمحرم بلکه با یاد تو هستم. خبر آوردم ارزانی تو، خبر از دختر زندانی تو، که دیشب نیمه ای از پیکرم بود، ولی تا نیمه شب هم بسترم بود. هنوز از بوی او مدهوش و مستم، دعاگوی امام خیش هستم. اگر او باکره اعدام می شد، نکو اقبال و خوشفرجام می شد. بهشت و باغ جنت جای او بود، که این سرمایه فردای او بود. از این رو ساعتی مهمان من بود، اگر کافر عجب گلبرگ تن بود. سحرگاهان به دست خیش بردم، به مأموران اعدامش سپردم. بگیر این هدیه مهر دختر توست، بهای دختر بیگوهر توست. اگر آلود دامانش نمودم، به لطف حق مسلمانش نمودم، که این قانون نور و ظلمت ماست، به دستور امام امت ماست. چه حاصل از شعور ملی ماست، اگر این آن غرور ملی ماست. شما را به مقام انسانیت میرسانیم، مبارزه را فساد میکنیم. گناه دیگر آن روانشاد بود، که زندانی احمد آباد بود. مصدق همان جاودان یاد بود، که خواهان ایران آزاد بود. چنان بانک آزادگی بردمید، که از این سو به آن سوی عالم رسید. که تاریخ مبهوت پندار اوست، به انگشت حیرت بر او روبروست. کشیده زجا کنده فیل را، به زانو در آورده چرچیل را. یکی از بزرگان اهل زمان، زمان مصدق همان سر ایدان، چنین گفت روزی به جمعی کثیر، بر اهل بریتانیای کبیر: مصدق در افکنده شد در قفس، از این پس چه راحت برآید نفس. کسی با کسی بحر و دشمن نبود، به دلها به جز مهر میهن نبود. بسا شاه راهش همان راه بود، که او انتخاب همان شاه بود. ولی باز نیرنگ و تزویر بود، دوباره همان روبه پیر بود. که با حیله ها گل کند آب را، به آبش کند باز قلاب را. و گیرم که آن خانه ویرانه بود، به دست و به دستور بیگانه بود. فرو برد کشور به روز سیاه، محمد رضا شاه از اشتباه. گزیدید راهی که در پیش روست، و یا جانشینی
که بهتر از اوست. یاد دارین گر از خوب از بد، کجا بهتر مثال از فیلم 300، که از ما آنچنان موری بسازد، چنان بر قوم ایرانی بتازد، زند همواره بر ما خنجر از پشت، به فرق ما بکوبد آهنین مشت، و ما کور و کر و آرام و خاموش، از این گوش آمده رفته از آن گوش. اگر در بین سرهامان سری بود، اگر این قوم قوم دیگری بود، ز ملیت غروری آتشین داشت، به دشمن پاسخی در آستین داشت، نمیگویم که تیری در کمان داشت، به خود شمشیر یا گرزی گران داشت، که راهی بارها بهتر از آن داشت، چو تاریخی بلند از جنس جان داشت. اگر جان را از انسان می خریدند، اگر آن را نه ارزان می خریدند، که در دنیا فقط جان مایه ام بود و تنها مانده سرمایه ام بود، به فیلم دیگری تا زنده هستیم نشان می دادم آنها را که هستیم. کجا هستید فرزندان ایران؟ کجا هستید ای سرمایه داران؟ که هر که هست از خون و رگ و پوست، اگر سرمایه ای دارید از اوست. اگر حرف از خلیج فارس می شد، اگر نامش بدون فارس می شد، مصیبت ها که بر جان می خریدید، ز غیرت جامه بر تن می دریدید. کجا شد آن عروس آسمان ها؟ به پرواز آمده تا کهکشان ها، همان کو از فراز خاک ایران، ز بالا دید خاک پاک ایران، همان کو گفت وصفش در بیان نیست، بلند اختر تر از ما در جهان نیست. ز قول خواجه میگویم دگر بار، ز قول خواجه میگویم دگر بار، نه یک بار و نه ده بار و نه صد بار، کجا رفتند آن دل بیقراران؟ کجا رفتند از میدان سواران؟ شما که از شیر پستانش مگیرید، شما کو شیره جانش مگیرید، مرنجان مادر دلگیر خود را، حرامت می کند او شیر خود را. بیایید و بلب لب خند باشید، بیایید و خلف فرزند باشید، از ایران آنچنان فیلمی بسازید، و از آن ساختن بر خود بنازید. به گوش خود بیاویزید این بیت، بیاموزید از امثال بیل گیت، که هرچه داشت
بار از دوش خود داشت، ز فکر و عقل و رأی و هوش خود داشت. چه زیبا هدیه بر هم میهنش کرد، دوباره پیشکش بر میهنش کرد. زمانه با همه سختی صبور است، دوای درد ما شاید مرور است. مروری بر که بودیم و که هستیم، مروری بر کجا بودیم و هستیم. اگر چه ملتی بیدار بودیم، نکو کردار و خوشپندار بودیم، اگر کاخ خرد را بام بودیم، به حق شاگسته این نام بودیم، به عالم صاحب اندیشه بودیم، درخت معرفت را ریشه بودیم، خداوندان استعداد بودیم، نگهبانان عدل و داد بودیم. اگر آن خانه مرز پرگوهر بود، اگر سرچشمه علم و هنر بود، اگر ایران به دنیا راه بر بود و خود بنیانگر حق بشر بود. چه حال افتاد از خود بی خبر شد، چرا خود سمبل ضد بشر شد، چرا این برترین از بد بتر شد، چرا ایران زمین خم تا کمر شد، چرا بار خرد در راه کج شد، چرا اندیشه بیمار و غلط شد. ز ما بهتر ز بهترها که بودند، که انسان گوی سبقت را رو بودند. نامرادی پشت سر انداختن، یا از اینها بیشتر انباختن، گوشه عزلت نشستن ساختن، یا به پشت اسب همت تاختن، پرچم خورشید و شید افراشتن، سیک هندی را از آن برداشتن، روی شمع مام میهن سوختن، چشم بر آیندگان هم دوختن، تا که محکمتر قدم برداشتن، مثل فردوسی قدم برداشتن. کلاه سروری بر سر نهادن، همای بخت را بر سر نشاندن، و یا در دره ذلت فتادن، ز بام آسمان ها افتادن، گلی چیدن به هر بستان رسیدن، از این شاخه به آن شاخه پریدن، خمینی را درون ماه دیدن، گل باور چنین از شاخه چیدن، به دنبال سراب از سر دویدن، دویدن چشمه‌ای هرگز ندیدن. شمار رفتگان را برشمردن، و یا هر روز خود صد بار مردن، وطن را شق کردن بند از بند، نشستن بر ازای سد سیبند، تمدن را به زید آب بردن، و کوروش را به آن دریا سپردن، ز پا افتادن و از پا نشستن، و یا مردانه صدها را شکستن، تملق گفتن و تکریم دیدن، فراوان به به و چه چه شنیدن، سقوطی آنچنان از بیکرانها، به سوراخ عمیق جمکرانها، به پشت کاروان ما را دواندن، به هر شیخ و شهی گردن نهادن، به زیر بار استبداد مردن، به هر ناکس و یا کس سر سپردن، کماکان اسب پیر خیش راندن، و یا زین فرط پا بیرون نهادن، جوانان را به جای خود نشاندن، در و دروازه بر آنها سپردن، دوباره زندگی از سر گرفتن، دوباره باز بال و پر گرفتن، سپس آرام و آزاد آرمیدن، به دست خیش
دولت برگزیدن، صعود از جمکران تا بیکرانها، دوباره پرکشان تا بیکرانها. نشان از خواب یا بیداری ماست، خط اندازه هوشیاری ماست. اگر جوینده درمان دردیم، اگر هموار منها ما نگردیم، اگر اسکندر آید فرض واهی، به پوزش خواهی و بر عذر خواهی، دوباره تخت جمشیدی بسازد که بر آن باز ایرانی بنازد، اگر تیمور برگردد بزاری، به پای میز صلح و سازگاری، دوباره جان ببخشد کشتگان را، به ما باز آورد آن نخبگان را، اگر سرکرده اعراب جاهل، بداندیشان و بدکیشان بددل، که از ما آنچنان کشتند و بردند و آن فرهنگ بر آتش سپردند، اگر صدها برابر باز آرد نهال بینش و دانش بکارد، اگر چنگیز آدم خار و خونخار به ایران باز گرداند دگر بار، همان سرسبز باغ و گلشن ما، چراغ پرفروغ گلشن ما، اگر صدها رژیم دیگر آید، اگر بر ما 200 پیغمبر آید، فلک صدها سیاست پیشه آرد، اگر از آسمان چرچیل بارد، 200 کوروش، هزاران مرد دانا، تقی‌خوان‌ها و صدها ابن سینا، فرشته جای دیو و دد نشیند، خدا هم گر بر این مسند نشیند، که این کشتی ز طوفان وارهاند، سلامت باز بر ساحل رساند، اگر بین من و ما پل نسازیم، اگر از خارهامون گل نسازیم، اگر در شور زاران گل بکاریم، خرد را دست بی بی سی سپاریم، اگر ما و شما بر پا نخیزیم، اگر با هم به روی پا نخیزیم، ندانیم ار به جز ما هیچ کس نیست، به جز ما و شما فریاد رس نیست، فلک گر نشنود فریاد ما را، نبیند یک صدا ما و شما را، نه امسال و نه تنها سال دیگر، که ده ها سال و صد ها سال دیگر، بدان ای هموطن بس روشن و فاش، همین استین، همین کاسه، همین آش. شما مردان میدان، یک تازان، جوانان، رهروان، آینده سازان، جوانی همچنان تیری رها شد، ز ما بگذشت، نوبت با شما شد، که ما قشر عوام و ناس بودیم، چرا؟ چون تابع احساس بودیم، ز منطق از دلالت دور بودیم، زمانی کر، زمانی کور بودیم، اگر در نیمه ره از پا فتادیم، اگر ویرانه‌ای بر جا نهادیم، تو چون ما این چنین بر جای مگذار، تو جای پای ما را پای مگذار، به تاریخ نگاه خود بدوزید، چراغ تجربت گر برفروزید، گر از پیشینیان عبرت بگیرید، به همت گر ره غیرت بگیرید، به خاک تشنه خود گر ببارید، به جای من نهال ما بکارید، زنو
این خانه ویران ما را، گلستان می کنی ایران ما را، که بس در ناامیدی ها امید است و پایان شب ظلمت سفید است. به دنیا گر بدین سوی و بدان سوی، حقیقت های تلخ این سخنگوی، اگر بر دل نشیند موی بر موی، بفرمایی این میدان و این گوی، که بار از پشت ما کس بر ندارد به جز انگوی.